مگنس چیس و اساطیر آسگارد. نویسنده ریک ریوردان، مترجم آرزو مقدس، راوی محمد ایلیا حقبین، پخش از استودیو آپادانا. فصل اول. صبح بخیر. قرار است امروز بمیری؟ بله، خودم میدانم. اینجا شما قرار است قصه مرگ دردناک من را بخوانید و با خودتان میگویید وای چه باحال، میشه ما به همین دردناکی بمیریم؟ نه خیر، نمیشود. نمیتوانید از پشت بام پایین بپرید، ناگهان وسط بزرگ راه بدوید یا خودتان را آتش بزنید. نه، این راهش نیست و با این کارها به عاقبت من دوچار نخواهید شد. تازه هیچ فکر نمی کنم دلتان بخواهد با موقعیتی که من گرفتار شدم روبرو بشوید، مگر اینکه عقلتان را از دست داده باشید و بخواهید ارواح جنگجویانی را ببینید که یکدیگر را تکه تکه می کنند، یا شمشیرهایی را ببینید که بینی غولها را می برند، یا اجنه تاریکی را با آن لباسهای مد روزشان. به احتمال زیاد نباید هم به فکر پیدا کردن درگاه هایی باشید که به شکل کله گرگ هستند. من هیچ نیازی به دلسوزی شما ندارم. مدت هاست به اینکه دیگران مسخره‌ام می‌کنند عادت کردم. شما هم خیالتان راحت باشد. به نادیده گرفته شدن هم عادت دارم. حالا برویم سراغ ادامه ماجرا. گدایی که بیدارم کرد اسمش بیلتس بود. قیافه بیلتس همیشه طوری بود که انگار در طوفانی از کثافت دویده. موهای سیاهش ژولیده و پر از خرده های چوب و کاغذ بود. صورتش به سیاهی چرم زین اسب بود و ریشهایش هم دسته دسته شده و هر کدام به یک طرف فر خورده بود. قدش فقط 1.65 متر بود و به همین دلیل لبه کت بارانیش که روی زمین کشیده میشد توی برف خیس شده بود. مردمک چشمایش آنقدر باز شده بود که انگار اصلاً عنبیه نداشت. قیافه بیلتس همیشه وحشت زده بود و آدم خیال میکرد هر لحظه ممکن است شروع کند به فریاد کشیدن. چند بار پلک زدم تا بالاخره چشمایم باز شدند. دهنم مزه همبرگر مانده میداد. کیسه خوابم گرم بود و نمیخواستم از گرمایش دل بکنم. کی داره دنبالم میگرده؟ نمیدونم. و بینیش را پاک کرد. بینی که از بس شکسته بود مثل صاعقه زیگزاگی شده بود. دارن یه کاغذایی تو شهر پخش میکنن که اسم و عکس تو روشه. شروع کردم به فحش دادن. از پس پلیس و مأمور پارک به راحتی برمی آمدم و روبرو شدن با بازرسان مدارس، مددکارهای اجتماعی، دانشجوهای دیوانه و معتادهایی که دنبال بچه‌های ضعیف و بیکس و کار می‌گردند هم که مثل آب خوردن بود. اما وقتی اسم و عکسم را همراه داشته باشند یعنی دنبال خودم هستند و این فاجعه است. شاید مسئولان گرمخانه بی خانمان‌ها به خاطر شکستن ضبط صوتشان دنبالم هستند. آهنگ‌های کریسمس آنها داشت دیوونم می‌کرد. شاید هم آخرین باری که در محدوده تئاتر شهر جیب بری کردم یکی از دوربینای مداربسته تصویرمو گرفته باشه. خب برای غذا خوردن نیاز به پول داشتم دیگه. البته احتمالش زیاد نیست، اما شاید هم هنوز پلیس سوالاتی درباره قتل مادرم. وسایلم را به سرعت جمع کردم و کیسه خوابم را لوله کردم و توی کولم کنار مسواک، جوراب و لباس زیر گذاشتم. تمام دار و ندارم جز لباسایی که پوشیده بودم همین بود. کوله رو برداشتم و کلاه ژاکتم و تا جایی که میشد پایین کشیدم. بوستون پر از دانشجوهایی بود که مثل من لاغر بودند و کم سن و سال به نظر می رسیدند و با این سر و شکل می توانستم خودم را راحت بین آنها گم کنم. از بیلتس پرسیدم این آدمایی رو که داشتن اعلامیه پخش می‌کردن کجا دیدی؟ خیابون بیکن. دارن میان این طرفی. یه مرد سفید پوست میان ساله با یه دختر نوجوان که احتمالاً دخترشه. بیلتس نگاهی به طلوع خورشید و نور نارنجی آن انداخت که روی شیشه آسمان خراش ها منعکس می شد و گفت من چه بدونم آخه، من رفتم. هیچ وقت دلیل تنفر بیلتس از روشنایی روز را نفهمیدم. شاید بیلتس کوتاه قدترین و چاقترین خوناشام بی خانمان جهان باشد.
بهتره بری به هارت سری بزنی. فکر کنم توی میدون کوپلی بود. سعی کردم از رفتارش عصبانی نشوم. هارت و بیلز همیشه مراقبم بودند و یکی از آنها مرتب به من سر میزد. برای همین بقیه خیابون خوابها به شوخی میگفتند که اونا مامان و بابای من هستند. دست درد نکنه، چیزیم نمیشه. بیلز همانطور که داشت ناخونش را میجوید گفت: بچه جون، بهتره امروز حواست جمع کنی. چرا؟ نگاهی به پشت سرم انداخت و گفت: دارن میان. پشت سرم رو نگاه کردم اما کسی رو ندیدم و وقتی برگشتم بیلز رفته بود. اصلا از این کارش خوشم نمی آمد. بیلز مثل یه نینجای خوناشام بی خانمان بود. بین این دوتا باید انتخاب می کردم: میدان کوپلی و سر زدن به هارت یا خیابون بیکن و پیدا کردن آدمایی که دنبالم بودن. حرفای بیلز درباره اون 2 نفری که دنبالم بودند حسابی کنجکاوم کرده بود. مرد سفید پوست میانسال و دختر نوجوانی که توی این صبح سرد و تلخ زمستانی به دنبال من بودند. چرا؟ اصلا اونا چه کسانی بودند؟ توی مسیر برکه راه افتادم. معمولا کسی از زیر پل رد نمی شد. به همین دلیل میتونستم جایی کنار تپه پنهان شوم و هر کسی را که از روی پل میگذشت ببینم بدون اینکه او متوجه من شود. زمین پوشیده از برف بود. آسمان آبی چشم آدم را میزد و بلور یخ شاخه های لخت درختان را پوشانده بود. باد از چند لایه لباسی که روی هم پوشیده بودم رد میشد. اما من اصلا سردم نبود. مامانم همیشه به شوخی میگفت که انگار رگ و ریشم از یک طرف به خرس قطبی میرسه. خودم را حسابی سرزنش کردم. ای خدا لعنتت کنه مگنس. با اینکه 2 سال گذشته بود اما خاطرات مادرم هنوز هم برای من مثل میدان مین بود. هر بار که یاد مادرم میافتادم همه آرامشم و تمرکزم را از دست میدادم و تا حد انفجار به هم میریختم. سعی کردم حواسم را جمع کنم. مردی میانسال و دختر همراهش به طرف من می آمدند. موهای مرد روشن بود و به یقه‌اش می رسید، طوری که انگار حوصله نداشته کوتاهشان کند. قیافه گیج و گنگ مرد من را یاد معلم‌های جایگزین می انداخت. آره میدونم، بچه‌های کلاس سر کارم گذاشتن، ولی نمیدونم باید چی کار کنم. کفش رسمی و مجلسیش اصلا مناسب زمستان این شهر نبود و رنگ قهوه‌ای هر لنگ از جوراب‌هایش با آن یکی فرق داشت. کراواتش را هم طوری بسته بود که انگار موقع گره زدن در تاریکی دور خودش میچرخیده است. دختری که همراه مرد بود بیشک دختر خودش بود. موهایش مثل موهای مرد وزوزی و پرپشت بود، اما کمی روشن‌تر به نظر می رسید. لباسهای او برای این هوا مناسب تر بود. پوتین‌های برفی، شلوار جین و کاپشن گرم و بلندی که تیشرت نارنجی رنگی از یقه‌اش معلوم بود. چهره دختر جدی و عصبانی بود و کاغذهای اعلامیه را طوری در دست گرفته بود که انگار معلم نمره بد و ناعادلانه‌ای به تحقیقش داده است. اگر این همان دختری باشد که به دنبال من می‌گردد، قیافه‌اش آنقدر ترسناک است که ترجیح می‌دهم هرگز پیدا نشوم. نه دختر را میشناختم و نه پدرش را، اما حس عجیبی توی ذهنم جریان داشت، مثل اینکه خاطره قدیمی از میان خاطراتم بیرون پریده باشد. پدر و دختر سر دوراهی ایستادند و نگاهی به اطرافشان انداختند، طوری که انگار تازه متوجه شده باشند در بدترین ساعت یک روز زمستانی وسط پارک متروکه ایستادند. دختر گفت: باورم نمیشه، دلم میخواد خفش کنم. من از ترس اینکه مبادا بخواد خفم کند کمی بیشتر خم شدم. پدرش آهی کشید و گفت: فکر کنم بهتر باشه نکشیمش، به هر حال عموته. دختر با عصبانیت گفت: ولی آخه این 2 سال چی؟ چطور تونست 2 سال تموم به ما هیچی نگه؟ چی داری میگی آنابت؟ من که هیچ وقت از کار رندولف سر در نیاوردم. ناگهان چنان بلند نفس کشیدم که ترسیدم مبادا صدایم را شنیده باشند. احساس کردم زخمی توی ذهنم داشتم و حالا یک دفعه سر باز کرده و خاطرات 6 سالگی هم از آن بیرون میریزد. آنابت، پس یعنی مردی که موهای روشن داشت دایی فردریک بود؟ سعی کردم آخرین باری را که در عید شکرگزاری دور هم جمع شده بودیم به یاد بیاورم
من و آنابت در کتابخانه دایی رندولف پنهان شده بودیم و داشتیم دومینو بازی میکردیم. بزرگترها هم طبقه پایین دعوا میکردند و سر هم داد میکشیدند. آنابت گفت خوش به حالت که با مامانت زندگی میکنی. و دسته دیگری از مهره‌ها را به ساختمان کوچکش اضافه کرد که مثل معبدهای قدیمی ستونهای بلندی داشت. من که میخوام فرار کنم. مطمئن بودم که شوخی نمی کند. من همیشه از اعتماد به نفس آنابت شگفت زده می شدم. بعد سر و کله دایی فردریک با مشت‌های گره کرده پیدا شد. در حالی که قیافه عصبانیش اصلاً با گوزن‌های خندان روی لباسش همخوانی نداشت گفت پاشو آنابت، ما داریم میریم. آنابت نگاهی به من انداخت. چشم‌های خاکستری و عصبانیش شباهتی به بچه‌های کلاس اولی نداشت. مواظب خودت باش مگنس. و بعد با انگشتش ضربه‌ای به معبد دومینویی زد و آن را واژگون کرد. آن روز آخرین باری بود که او را دیدم. مادرم از آن به بعد سر حرفش مانده بود. از این به بعد هیچ کاری با داییت نداریم، مخصوصا رندولف. اگه چیزی ازم بخواد هیچ وقت بهش نمیدم، هرگز. هیچ وقت هم توضیح نداد که رندولف چه چیزی را میخواست یا چرا با رندولف و فردریک دعوا کرده بود. به من اعتماد کن مگنس، اون آدمای خطرناکی هن. من به مادرم کاملا اعتماد داشتم و حتی بعد از مرگش هم سراغ خونوادم نرفتم. حالا ناگهان اونا اومده بودن دنبال من. رندولف همینجا توی بوستون زندگی میکرد. فردریک و آنابت هم تا جایی که من خبر داشتم هنوز در ویرجینیا زندگی میکردند. اما خب حالا به بوستون اومده بودن و اعلامیه هایی با اسم و عکس من پخش میکردن. اصلا عکس منو کجا آورده بودن؟ حواسم اونقدر پرت شد که بخشی از حرفاشون رو نفهمیدم. دایی فردریک نگاهی به صفحه گوشی هوشمندش انداخت. رندولف به گرمخونه شهرداری جنوب شهرم سر زده ولی اونجام نبوده. بیا بریم اون طرف پارک پناهگاه نوجوانا رو بگردیم. آنابت با ناراحتی پرسید اصلا از کجا بدونیم که مگنس هنوز زنده است؟ 2 ساله که گم شده. ممکنه جنازه یخ زدش ته یه گودال افتاده باشه. وسوسه شدم از مخفیگاهم بپرم بیرون و فریاد بزنم بگم من اینجام. 10 سال بود که آنابت رو ندیده بودم، اما اصلا دلم نمیخواست ناراحت بشه. گرچه از این همه وقت زندگی کردن توی خیابون به خوبی یاد گرفته بودم که وقتی نمیدونی چه خبره خودتو قاطی ماجرا نکن. دایی فردریک گفت رندولف مطمئنه که مگنس زنده است و یه جایی تو بوستونه. اگه واقعا جونش تو خطر باشه چی؟ بعد هم به طرف خیابون چارلز حرکت کردند و صدایشان در باد گم شد. سراپا داشتم میلرزیدم، اما لرزشم از سرما نبود. میخواستم دنبال فردریک بدوم، جلوشو بگیرم و مجبورش کنم بگه چه خبره. رندولف کجا میدونه من هنوز اینجام؟ چرا دنبال من میگردن؟ چرا الان من بیشتر از همیشه جونم تو خطره؟ اما دنبالشون نرفتم. آخرین حرف مادرم و به خوبی تو خاطر دارم. همون موقع که حاضر نبودم از پله‌های خروج اضطراری فرار کنم و تنهاش بگذارم. بازوهامو گرفت و مجبورم کرد که نگاش کنم. مگنس فرار کن، قایم شو، به هیچ کسم اعتماد نکن، من خودم پیدات میکنم. هر کاری میکنی هیچ وقت از رندولف کمک نخواه. و بعد هنوز به پنجره هم نرسیده بودم که در خانه ما خرد شد و 2 جفت چشم آبی درخشان توی تاریکی ظاهر شد. سرمو تکون دادم تا خاطر از مقابل چشام کنار بره. دور شدن آنابت و دایی فردریک رو نگاه میکردم. راهشونو به سمت شرق کج کرده بودن و به طرف پناهگاه میرفتن. دایی رندولف چیزی باعث شده بود که با دایی فردریک و آنابت تماس بگیره و مجبورشون کنه به بوستون بیان. اونا تمام این مدت از مرگ مادرم و گم شدن من بیخبر بودن. چنین چیزی به نظر غیر ممکن میرسید، اما اگر واقعیت داشته باشد چرا رندولف حالا خبرشون کرده؟ پیدا کردن جواب سوالام بدون روبرو شدن با رندولف فقط یه راه داره. سر زدن به خونش در بکبی که همین نزدیکی هست و طبق حرفای فردریک رندولف الان تو خونش نیست و داره جایی حوالی جنوب شهر دنبال من میگرده.
ورود بی اجازه به خونه دیگران بهترین کار برای شروع یک روز خوبه. منم به همین دلیل تصمیم گرفتم سری به خونه رندولف بزنم.